همیشه نیست، از بچگی میکشیدم. واسه من هنر یه چیزی بود جزو زندگی روزانه، یه کاری که دوست داشتم بکنم. طول روز داشتم می‌ذارم همیشه طراحی کنم، نقاشی کنم، یه چیزایی رو که تصویری که دوست دارم، عکسایی که دوست دارم رو بکشم. خلاصه برای من همیشه جزئی از یه کاری بودش که خیلی برام لذت بخش بود. یعنی خیلی هم فکر هنر که یه کار هنری دارم میکنم روش نبود، یه کار خیلی طبیعی بود برام. یه حسی بود، یه حسی بهم میداد که خیلی راحت بودم و خیلی خوشحال میشدم از چیزی که از نتیجه کار. همیشه خیلی خوشحال میشدم و الانم میتونم بگم الان برام شده حرفه، ولی مدت‌ها یه چیزی بود که بخشی از من بود و احساس میکردم و زمانی بود که من هیچ کار هنری نمیکردم و دیدم چقدر برام عذاب آوره که این کار انجام ندم. واسه همین واقعا بخشی از زندگی منه، بخشی از وجود منه. هر چیزی که بتونه آدم رو سرگرم بکنه به نظر من هنره. بعد خب یه بخشش در ارتباط با کار من هستش که من فکر میکنم که شروع این که اصلا دلم بخواد هنرمند باشم از برمیگرده به خانواده‌ام، برای اینکه همیشه یه خانواده‌ای داشتم که هنردوست بودن و خب این باعث شد که همیشه در معرض هنر باشم. حالا میتونه هنر موسیقی باشه، نه الزاما نقاشی، ولی نقاشی هم جزش بود. بعد خب تصمیم گرفتم که برم در ایران رشته نقاشی رو توی دانشگاه هنرهای زیبا بخونم و خب فکر میکنم اون خیلی به من کمک کرد که در واقع بتونم ببینم که اصلا دنیای هنر برای یک نقاش چه معنی داره و خب هی در این دنیا در واقع تجربه کردم. فکر میکنم کار من یه جوریه که خیلی بازه به تفسیر. من خیلی دوست دارم که آدما اونجوری که دلشون میخواد با کار من ارتباط برقرار بکنن. خیلی از آدما بسته به پیش زمینه ذهنی که دارن کار من یه جور دیگه در واقع تفسیر میکنن، بعضیا جور دیگه و این در واقع هدف اصلی منه. این سری کارا مال سال 2010 من شروع کردم این مجموعه رو. یه جا منو دعوت کرده بودن، یه مجموعه فرهنگی هنری است به اسم واترمنز آرت سنتر که جنوب لندن هست. بیشترین علاقه‌ای که دارم اینه که روی خودم کار بکنم، روی اومدنم به انگلستان و مراحل مختلفی رو که طی کردم، سالهای مختلفی که گذشت و من الان مثلا 8 سال و نیم هستش که در انگلستان هستم و خب خیلی مرحله‌های مختلف رو طی کردم و خیلی سختی‌های مختلفی رو باید دست و پنجه نرم می‌کردم باهاش. اومدم اینا رو گفتم به صورت 5 تا تابلو من می‌کشم. خب تو این یکی این اول بگم، چون که وقتی من اومدم انگلستان خیلی اصلا یه دید دیگه داشتم. فکر می‌کردم که همه چی راحت‌تره، یه خورده همین که قیافم خیلی فرق داشت. یعنی احساس این شکلی بودم، یعنی عینکی بودم، موهامو می‌بستم، خیلی لاغرتر بودم. خلاص اصلا تیپم فرق داشت. فکر می‌کردم چون که پاسپورت انگلیسی دارم خیلی برام همه چی راحت‌تره، خیلی دیگه مشکلی نیست دیگه، من میتونم تو این کشور بمونم کاری نداره، در حالی که خب خیلی برام همه چیز بعداً فهمیدم که خیلی سخته. ولی اینجا اون لحظه‌ای که من اومدم و کارم آوردم از ایران که خب اینجا میام نمایشگاه میذارم، چیز میکنم و فلان، کار هنری میکنم، خیلی خام و خیلی هنوز بچه بودم، خیلی تجربه‌ام خیلی کم بود و اون حالتو، ولی هنوز سیبا رو نمیدونم چرا سیب استفاده کردم. احساس میکنم این سیبایی که معلقاً انگار همین اینجا هستن، تو بری احساس میکنم مثلا ایدم این بوده که این سیبا اینجاست، میری هر موقع خواستی ورش رو میداری، همیشه همینجوری جلوته، میتونی بری، تمام این امکانات برات ریخته و تو راحت میتونی بری بکنیشون. همه چی معلقه واسه خودش سر جاشه. احساس میکنم این بوده بیشتر که تو این کار سیب استفاده شده. و خلاصه اینجا مال موقعی که فهمیدم نه خیلی سخت‌تره و حالا دوریم از ایران اذیتم کرده از تو ارتباطم. بعد مثلا توی یه استودیو فلت داشتم که اولین خونم بود در حقیقت و یه جای کوچیکی بود و برام می‌خورده، خیلی خاطره تلخ دارم از اون جای خورده همه چی. بعد همه چی خیلی به هم ریخته و شلوغ و کثیف و اینجوری خود آشغال پاشغال اینجوری، چون واقعا همیشه خیلی اونقدر اهمیت نمیدادم اونجوری به محیط دور و برم، برام اونقدی خونه نشده بود با اینکه سعی می‌کردم خونش بکنم، ولی هنوز خیلی محیط سرد برام جا نیافتاده بود فضاش. و خلاصه اینا مثلا دیگه بیشتر نماد فضایی رو که زندگی می‌کردم اون دوره رو خواستم اینجا در بیارم. این خب
برای خودم خیلی کار قویه که تمام صورتم همه کار گرفته و احساس میکنم که البته همه میگن خودتو خیلی پیرتر کشیدی اینجا و درسته و احساس میکنم اون حسی بوده که من اون دوره داشتم مال سال اولی بود که اومده بودم، در حقیقت سال اولی که اومده بودم و خیلی برام همه چی سخت بود که جامو پیدا بکنم که اصلا بدونم دارم چی کار میکنم. اولین کاری که داشتم توی بوتیک بود، در حالی که من مثلا اومده بودم کار گرافیک دیزاین پیدا بکنم و احساس میکردم خیلی گیر افتادم، انگار اون جهتی که میخوام برم برام راه خیلی سخت‌تر از اونه که فکر کرده بودم. خلاصه چون هیچ آمادگی نداشتم واسه همین همه چی برام فشار خیلی زیادی بود و احساس میکنم این حالت خستگی و پیری که دارم اینجا توی صورتم به خاطر اون فشار اون دوره است که واقعا خیلی دوران سختی بود. و چون این مال اون موقعی که تو بوتیک کار میکردم واسه همین تمام این چوب لباسی‌ها توی موام گیر کردم، واقعا هم گیر میکرد. موقعی که کار میکردم تمام این چوب لباسی‌ها تو موم گیر، گاهی وقتا خودم میذاشتم تو موم چون دستم دیگه جا نداشت، گفتم این فعلا اینجا بمونه، به یقم مینداختم. خلاصه و اون موقع فکر میکردم من الان این همه چوب لباسی دور و برمه، ما 100% یه موقعی کاری میکنم میکشم که توش چوب لباسی داره، همه زندگی شده مثلا چوب لباسی. خلاصه این کار در نهایت اینجوری در اومد. بعد اونایی که اونجا رو سرم اومدن الان هنوز نمیدونم کیان. دوباره همون اولین بار بود که این بچه مدرسه‌ای‌ها پیدا شدن. انگار خودم احساس میکنم مثل هنوز ذهنیتی که این ارتباطی که هنوز هست، چیزی که هنوز تو ذهنم هست، هرچی هست از زمان بچه احساس میکنم برمیگرده به زمان بچگیم در مدرسه. هرچی هست چون خیلی اینا مشخصه که بچه مدرسه هم، ولی خیلی قیافه زنونه‌ای دارن همشون. این برای من هنوز معماست و انگار یه چیزایی این که هنوز این چی میگن این جونور هنوز تو موامن، هنوز یه حالت با اینکه اونقدی آزارم نمیدن ولی یه چیزایی اونجا هنوز دارن وول میزنن هرچی هست، ولی برام هنوز جا نیافتادن که کیان چی میگن، ولی هستن. حالا بعدا معلوم میشه فکر کنم، ولی این اسمش هم گذاشتم هنگینگ آن و از یه طرف هم احساس میکنم که شاید حتی هنوز حس با اینکه چون این سنتر پیسه فکر میکنم من هنوز یه همچین حالتی دارم، با اینکه خب خیلی چیزام فرق کرده، آرومتر شده، ولی انگار این حس اون موقع رو هنوز با خودم دارم که بازم سخته، بازم باید کارمو بکنم، بازم بر راهمو برم، ولی واقعا مشکل گی خورده حالت احساس میکنم گیر افتادم، ولی دارم با اینکه اینا این چیزا به موما میزنه ولی هنوز دارم میکشونمشون که راهمو برم، که فکر میکنم بیشتر همین زمینه کار هنریمه که واقعا سخته، ولی تصمیممو گرفتم و دارم با تمام مشکلاتش دارم سعی میکنم این کارمو انجام بدم. خلاصه این یعنی هم اسنپشات الان هم مال اون موقع است، یعنی یه بخشش هنوز الانم برام معنی داره. من اسمش از مارال که همینجوری که میبینید در واقع 3 تا پورتره هستش که تقریبا شبیه هم هستن و در واقع هدف اصلی من این بود که این 3 تا پورتره رو حتما به این نحوی که در حال حاضر میبینید نشون بدم که در واقع بیننده نفر 4می باشه که داره به این پورتره ها نگاه میکنه. من فکر میکنم به طور کلی وقتی وارد آدمی نمایشگاه نقاشی میشه، به خصوص نقاشی پورتره، جوری هستش که این بیننده هست که داره به اون پورتره ها نگاه میکنه و میخواد ببینه که پشت چشم این پورتره چی هست، چی رو میخواد بیان کنن، یا این در واقع هدف این آرتیست از کشیدن این پورتره چی بوده. من میخواستم یه ذره اینو تغییر بدم. در واقع من میخواستم بیننده یه جوری در فضایی قرار بگیره که با پورتره ها احاطه شده، یعنی این بیننده است که داره توسط اون پورتره ها در واقع مورد بررسی قرار میگیره و ابزرو میشه. دوست داشتم جوری باشه که واقعا شبیه هم نباشن، یعنی ولی در نگاه اول وقتی که بهش نگاه میکنین فکر کنین این یه آدمه یا آدمای مختلفه، برای اینکه خب جوری که توی
در واقع بوم کشیدمش تقریبا همه یک میزان مشخصی از بوم رو احاطه کردن و رنگا همه یکیه، ولی خب وقتی که با خیلی نزدیک میشیم بهش میبینیم که نه، خیلی تفاوت‌ها وجود داره. و یه چیزی که برام خیلی در واقع دوست داشتم که نشونش بدم این بود که حسای مختلف داشته باشن. یکیش مثلا یه کمی متفکرتره، یکیش یکم غمگین‌تره، ولی خب باز این خیلی بازه به این که تفسیر بشه توسط بیننده. آره، اسمش مادرشیپس. این وقتی که این در حقیقت اولین کارم بود از این سری که شروع خواستم بکنم که کارهای بزرگم رو شروع بکنم. واسه همین هنوز داشتم پیدا می‌کردم که می‌خوام چه سوژه‌ای رو میخوام کار کنم بیشتر، حالا چه جوری مسئله هویت رو میخوام توی کارم نشون بدم. اینو آوردم یه سری طرح‌های آزاد زدم. من یه موقعی که شروع به کار میکنم، یه موقعی کاملا میدونم چی دارم میکشم، از صفر شروع میکنم، میدونم چی کجا قراره بره، اسکچ نمیکنمش و قبلش رو خود بوم در میاد. بعد این رو یه سری طرح‌های آزاد کشیدم چون هنوز مطمئن نبودم چه اتفاقی داره میفته و این تصویر برام از توی خطام برام در اومد. بعد دورشو که یعنی خود مدادیشو کشیدم، بعد هنوز مطمئن نبودم که چی کشیدم. یه خورده هنوز مطمئن نبودم که آیا میخوام روش رنگ بزنم دوباره از اول شروع کنم. بعد همخونم اومد زد زیر خنده، گفت چقدر بانمکن، چقدر جالبه. گفتم جدی فکر می‌کنید؟ گفت نه خیلی خوبه. گفتم باشه، حالا بذار باز نگرشون دارم بازی کنم باشه ببینم چی در میاد. بعد حس کردم که من خیلی دوست دارم. من با فرم حجاب و چادر خیلی کار کردم و واقعا برام خیلی جذاب بوده همیشه. یه دوره خیلی روی حجاب‌های مختلف، روی فرم پوشش مختلف ایرانی مال جاهای مختلف، مثلا این نمایشگاه فقط اون بود. واسه همین برام که چه جوری آدما چی میپوشن، کجا حجابشون رو چه شکلی میپوشن، برام توی ایران مثلا خیلی تفاوت داره دیگه، از شمال تا جنوب، شرق به غرب، هر کسی یه مدل پوشش داره و این برام خیلی سوژه خوبی بود. خلاصه برام من این فرم همیشه بوده. مدت‌ها بود که احساس کردم بعد یه خورده کارامو تغییر بدم چون حالت حجاب تکراری همش داره میاد توش و یه چیزای دیگه حالا بعد بکشم، ولی اینجوری که برام پیدا شده یه فرم تازه برام به وجود آورد و من احساس میکنم من اینجا اومدم تلفیق کردم علایقمو تا بعد یه مدتی طول کشه که همچین برداشتی خودم بکنم. این کار از اوناست که هر کسی میبینه یه چیزی توش پیدا میکنه. مثلا بعضی گفتن خیلی حالت معراج داره، یه سری گفتن که این حالت این که مثلا اینجا خب مثلا خیلی انگلستانه، خیلی فرم مثلا کانتری ساید، مثلا خارج شهر انگلستانه، مثلا با مزرعه است و مثلا گوسفنده و گفتن آره این فرم اینجا خب خیلی حالت ایلین داره واسه خیلی فرهنگ‌های مختلف، فرم مثلا مذهبی یا فرم اسلامی، در حالی که من اصلا هیچ کدوم از اینا رو مد نظرم نبود. من یعنی کاملا خودش این سوژه پیدا شد. احساسی که خودم دارم نسبت به این کار برام خب خیلی جالبه، این حالت معمایی که داره و سمبول‌های مختلفی که توش هست. احساس من این بود که من اومدم تلفیق کردم علایقم رو، چون من اینجا خب وقتی اینجا زندگی کردم یه سری چیزای تازه برام جالب شد. مثلا خیلی چیزای سوپرنچرال دوست دارم، خیلی چیزای عجیبی که قابل توضیح نیست هنوز، مثلا خیلی میتونه اصلا وجود نداشته باشه ولی این معماش برای من جذاب. مثلا خود یوفو و نمیدونم بشقاب پرنده، این چیزا رو خیلی برام جالبه همیشه. خلاصه اون یه بخشی از علایق منه و یه بخش دیگه خب تمام فرهنگ ایرانی، پوشش اسلامی، نمیدونم المان‌های مختلفی از سنت ایرانی برای من همیشه جالب بوده، این در حال همیشه با من خواهد بود. بعد دیدم خب اینا هیچ ربطی، احساس کنم خب این مثلا فضایی و نمیدونم سوپرنچرال هیچ ربطی نداره اون قدیم مثلا با حالت سنتی و مثلا ترادیشنال ایرانی. اومدم اینا رو قاطی کردم یه چیز جدید که اینا بفرمایید این چیزا علایقم قاطی شده با هم دوستن مثلا، چون من خیلی موقع احساس میکنم خیلی چیزایی رو که وقت زندگیمو میذارم روش و سوژه هایی که دوست دارم روش کار بکنم هیچ ربطی به هم ندارم. مثلا من عاشق کانالای لندن انگلستانم، قایق سواری، خیلی دوست دارم سنت ایرانی. بعد اصلا چیزای اسلامی برام خیلی همیشه جالبه، سنت و فرهنگ اسلامی. بعد از یه طرف دیگه خب چیزای خیلی فضایی، خیلی همه اینا احساس کنم هیچ ربطی ندارم و دارم سعی میکنم اینا رو بیارم با هم دیگه کنار هم که احساس میکنم برای همه میتونن کنار
هم زندگی کنن، تمام این چیزایی که متفاوتن و فرهنگایی که متفاوتن با هم دوست باشن. خلاصه این دوستی رو من اینجوری فکر می‌کنم به وجود آوردم. خلاصه روی مثلا حالت آپارتمانی تهران گذاشتم. اینجا مثلا کباب، تمام سیخ کباب، مثلا چیزای یه سری میتونه خیلی چیزای بیشتر باشه. مثلا فکر کنم یکیش مثلا میتونم با فرش کار کنم، یا هر چی، منظره‌های مختلف ایرانی، مثلا حالا پسته است، ولی فکر می‌کنم حتی خودش میتونه یه سری باشه که دیگه چی میتونه روی لباسای اینا بیاد، روی خود پوشش بیاد. و خلاصه یه همچین برداشتی رو خودم کردم. در حال این از اوناست که هر کسی میبینه یه چیز تازه پیدا میکنه. یه دیگه از دوستام نگاه کرد گفتش که این خیلی چهره یک زن خانه‌دار خسته است که تمام چیزایی که باهاش هست این توی خونش گیر کرده، نمیدونم فقط بوی غذا میده. مثلا من از این چیزی برداشته که چهره خسته‌ای که اینا دارن، این حالت انگار گیر افتادن تو این فضای خانه و نمیدونم زن خونه‌داری. اینم جالبه. یعنی برداشتی من خودم ندیده بودم توش. خلاصه چیزی که هست من خودم این پایین خیلی ذوق کردم که اینا دارن میان، اینا دارن میشینن، احساس میکنم که اینا قراره اینجا فرود بیان. و اون زبدر هم مثل چسب زخم، انگار یه زخمی بوده که بهبود پیدا کرده، انگار یه زخمی مثلا جابجایی منه، این زخم که مثلا بین فرهنگای خورده جر خورده مثلا، و حالا راهی پیدا کردم که اون زخم بهبود پیدا بکنه. در حال الان برداشت من اینه. اینو جایگزین اون نقاشی کردم که یکی از دوستام ازم خرید و تو اون کار من داشتم مدیتیت می‌کردم، توی فضای راحتی بودم. اسمش هم گذاشتم هوم سویت هوم، که حالت نگرانیام اونقدر دیگه از بین رفته خیلیاش و دیگه یه حالت راحتی تازه‌ای پیدا کردم و این رو تو اون کار نشون داده بودم. و مثلا نزدیکم دوباره یه سری شیءایی بودش که حالت سمبولیک داشته، دوباره چاقو بود، یه سری هرم بود. خلاصه اون فضا رو نخواستم دقیقاً همون رو دوباره بکشم. من چیز تکراری دوباره اینه نمیتونم تکرار کنم، حتی اگرم اون نزدیک اون سوژه باشه باز تغییر میکنه. این دوباره من تو همون حالت فضای دایرم نشستم، چاییمو دارم اونجا، چای خیلی دوست دارم. و یه حالت این کبوترم که دوستمه خب پیشمه، این ارتباطی دارم که با این کبوتر بیشتر فکر کنم خیلی شبیه به، احساس می‌کنم این ارتباط این نماد ارتباط جادوییمه با کل طبیعت، با کل عناصری که توی طبیعت هست و خلاصه موجوداتی که هست. این نماد اون ارتباط جادوییه که من هر وقت این کبوتر میرم یادم میافته که اون ارتباط هست و خیلی مهمه برام. و چاقویی که هست نماد اون چیزایی که من بریدم، چیزایی که نمیخواستم دیگه تو زندگیم باشن و خیلی سخت بود این بریدن، یعنی انگار واقعا یه بند ناف بریدم که خودم کندم. خلاصه این چاقو رو برای اون خیلی آگاهانه استفاده کردم. و این کاغذی که داره میسوزه، من یه کاری میکنم گاهی وقتا موقع کامل که میشه، شنیده بودم خیلی کار خوبیه که آدم و بارها کردم، خیلی نتیجه خوبی گرفتم. نظر روانی خیلی حالت برنامه‌ریزی خوبیه برای من که چیزایی رو که دوست ندارم رو میسوزونم، چیزایی که میخوام از زندگیم بره بیرون. حالا اینجا من مثلا غم و ترس و درد و اشک و تنهایی و چیزای دیگه که سوخته، اینا رو اینجوری گاهی وقتا که یادم باشه میشینم اینا رو مینویسم و بعد میسوزونم کاغذ. این خلاصه نماد اون حالت کاریه که مثلا خیلی از نظر روانی و خیلی واسه برنامه‌ریزی ذهن من خیلی خوبه که خب اینا رفته که باید دیگه من این چیزا رو نمیخوام. خلاصه این در حقیقت مثل نمادی از پروگرامینگ، برنامه‌ریزیه که من دارم توی زندگی میکنم که چیزایی رو که دوست ندارم بره، چیزایی که دوست دارم بیاد. و خلاصه این درخشش که اینجا به وجود اومده اون چیزهای تازه و خوبی هستش که توی زندگی من داره وارد میشه. و فکر کنم این حتی اینم همون احساس میکنم خیلی شبیه ماه شده، شبیه، یعنی فکرشو نکنم ولی اینکه نگاه میکنم خیلی شبیه ماه کامله حالته. خلاصه اونه. مجموعه کار من اسمش از فاصله ها که در واقع 20 تا تابلوی یک اندازه است که هر کدومش آدمای مختلفی هستن و
باید بگم که من حدود مثلا 5-6 سال پیش خیلی تو کارم همیشه این المان روایتگری وجود داشت. یعنی همیشه پشت پورتره‌هام یه سری اطلاعات بود برای بیننده که بهشون کمک بکنه که اون برداشتی رو که اون چیزی که در ذهن من بوده در واقع وقتی که این پورتره رو کشیدم و متوجه بشم. بعد برای یه مدتی کارم تغییر کرد، یه مدتی مثل همون کار مارال پس زمینه کارم در واقع صاف شد، یعنی از رنگای صاف استفاده کردن، یا سفید یا سیاه. ولی دوباره جدیداً به این نتیجه رسیدم که خیلی دوست دارم دوباره اون المان روایتگری رو وارد کارم بکنم. این پورترهایی که می‌بینین خیلی هاشون پورتره‌های دوستا و افراد خانواده خودم هستن و الزاماً تمام چیزایی که می‌بینین ارتباط مستقیم با اون پورتره شاید نداشته باشه و شاید هم داشته باشه. تو بعضی از کارها خیلی ارتباط مستقیمه، تو بعضی از کارها این ارتباط کمتر هستش. خیلی هاشون خیلی شخصی هن برای من و خیلی های دیگه یک حرف کلی رو دارن میزنن و فکر میکنم این در واقع این توضیح کلی هست راجع به این کار. کاری که الان میبینید اسمش هست سراب که فکر میکنم خیلی کاریه که خودم خیلی واقعا این کارم رو دوست دارم، برای اینکه شاید احساس شخصی من باشه نسبت به اینکه خارج از ایران هستم در حال حاضر و اینکه واقعا شاید بگم دلم تنگ شده برای فضای ایران. شاید اینو خیلی خوب داره توی این کار نشون میده و همونطور که توی کار میبینین برج آزادی و دماوند و در واقع فضای تهران رو میبینین ولی خب همونجوری که قبلا گفتم میگم این خیلی چیز یعنی ایده از اونجا شروع شد ولی بعد که کار تموم شد شاید خیلی معنی وسیع‌تری پیدا کرد و خب برای بیننده باز میتونه معنی بیشتری داشته باشه بسته به اینکه اونا در ایران در حال حاضر دارن زندگی میکنن یا خارج از ایران هستن. یکی دیگه از کارام که در واقع این کارم هست که کار مادر بزرگم هست، در واقع این جستی که مادر بزرگم داره جستی هست که همیشه داره و همیشه به رادیوش گوش میکنه. در نتیجه چیزیه که همیشه اون تصویریه که همیشه از مادر بزرگم تو ذهن منه و خیلی دوست داشتم که بتونم اینو به تصویر بکشم. همونجوری که اول گفتم خب خیلی آدمای فامیل توی این کار هست، یا مثلا این کار من خالمه که این عروسک تو دستش هست که این عروسکی هست که خب من همیشه بچه بودم خودم باش بازی میکردم. در نتیجه میگم شاید ارتباط به هر حال عروسک خالم بوده ولی اونجوری که من اون عروسک رو دوست داشتم و سالهای بچگیم اونقدر باش کیف کردم بود که یه عروسک خیلی کوچیک بود، شاید هم خیلی چیز عجیب غریبی نبود ولی خب اون خاطره‌ای که داشتم، اون نوستالژی که در واقع داره نشون میده. شاید یکی از دلایلی که رنگ زرد رو انتخاب کردم همین بود. بقیه کارا رو همینجوری شاید به صورت کلی بگم که چه اتفاقاتی داره میفته. مثلا این فضای فرودگاه که در واقع اون کمربندی که روش چمدونا میاد ولی خب چمدونی روش نیست. این فضای در واقع حالت بیشتر آزمایشگاه داره. باید بگم که زمانی که من داشتم این کارا رو میکشیدم اینجوری نبود که بگم که خب حالا این آدمه پس حتما یه چیزی بذارم که ارتباط 100% و مستقیم با این آدم داشته باشه، ولی به هر حال یه سری من فکر میکنم که ارتباطات خیلی ظریفی هست که
من فکر کردم که شاید بهتر باشه که اینو در پشت سر این آدم بذارم. و از طرفی مثلا این کار من اسمش هست دریای خزر، برای اینکه من خودم شمالی هستم و دریای خزر رو خیلی دوست دارم. تمام خاطرات بچگیم توش هست و خب این کار رو کشیدم. این کارم وقتی که شروع کردم این کار رو کشیدن، اول با پورتره شروع کردم، یعنی فضای پشتش کاملا خالی بود. بعد من فکر میکنم وقتی داری نقاشی میکنی خیلی اتفاقات عجیب غریبی میفته، یعنی مثلا در اون زمانی که داری نقاشی میکنی یهو به نتیجه میرسین که خب شاید اگر یک چیز خاصی رو پشت این پورتره بکشم، این میتونه یه پیام خاصی رو برسونه. و من فکر میکنم که قصابی، البته قصابی شاید کلمه خوبی نباشه، بیشتر حالت جاییه که گوشت‌ها رو نگه میدارن برای مدت طولانی. فکر میکنم چیزی بود که در اون لحظه به ذهنم رسید و فکر کردم که حسی رو که توی این چهره این پورتره هست و میتونه با در واقع با داشتن این توی پس زمینش تشدید بکنه. در واقع یکی از دلایل اصلیش این بود. یا این کارم پالایشگاه نفت هست. تقریبا در هر حال تمام اینها یه ارتباطی به این که خب من ایرانی هستم، از ایران اومدم، فرهنگ ایرانی، چیزایی که به ایران ارتباط داره، همش من فکر میکنم یک جوری به اون وصل میشه. یا اون کاری که بالا هست در واقع مرز رو نشون میده که پس خیلی دور اون بالای بالاشه که اگه ببینین در واقع تهران رو نشون میده، در واقع فضای ساختموناییه که توی تهران هستش. من فکر میکنم یه جوری سعی کردم تو این مجموعه از هر چیزی یه المانی رو داشته باشم، چیزایی که دغدغه‌های ذهنی خودم بود و شاید آدمایی که میخوان بیان این کار رو ببینن بتونن حداقل با یکی از اینا یک ارتباط مستقیم برقرار بکنن، ولی در عین حال دوست داشتم که یک برداشت کلی هم داشته باشن، چون این کارها هر کدوم به تنهایی برای خودشون یک کار جداگانه‌ان، ولی خب بعد توی مجموعه شاید یهو یک کار خاص یه معنی جدید پیدا بکنه، برای اینکه در واقع نیست همشون هم پورتره هستن، تمام این پورتره‌ها شروع میکنن با هم حرف زدن و شاید یه معنای جدید و یه معنای کلی رو میرسونن. که زمانی که در واقع میخواستم اسم بذارم برای این کار، فکر کردم فاصله ها میتونه اسمی باشه که این معنای کلی رو در واقع برسونه. این سری کار کوچیک‌ها رو برای فستیوال انجام دادم، یعنی خواستم که زمانش هم در حقیقت خیلی محدود بود. من خیلی وقتا کارام ددلاین که باشه، برای ددلاینم کار میکنم، زمان محدود، خلاصه خیلی خودم یه موقع فشار میارم، ولی احساس میکنم اینجوری راحت‌تر کار میکنم. اگه ددلاین نداشته باشم حالا تا به کار ممکنه خیلی کندتر پیش بره. خلاصه اینا رو برای اینجا کشیدم و میخواستم که باز هم همون تمی که من هنوز علاقم به اینه که روی خودم تکیه بکنم و خودم رو پیدا بکنم، همچنان دارم خودم رو میکشم. خلاصه اگه قبلا یه ذره موقع‌های خودم پیدا می‌شدم توی کارا، الان دیگه این سری رو حتما خواستم خودم سوژه اصلی باشم. فرقی که اینا با کارهای بزرگترم داره اینه که یه خورده آزادتر از نظر سوژه. خیلی من نیومدم تصمیم بگیرم که چی میخوام بگم، چی رو دارم نشون میدم. گذاشتم که طرح آزاد خودش به وجود بیاد. یه خورده حالت سورئال داره، چون من هنوز خودم نمیدونم چه خبره توشون.
یه خورده برای من خودش شگفت آوره. یه ذره خودم تعجب میکنم وقتی یه چیز یکی از مثلا یه سری المانا رو توی کار میبینم که به وجود اومده. یعنی من هنوز فکر کنم یه چند ماهی شاید هم چند سالی بگذره که بتونم بفهمم که چه اتفاقی افتاده. با اینکه بعضی‌ها مشخصه، بعضی‌هاشون کاملا معلومه که حسم چی بوده و تقریبا چی رو میخواستم بگم، ولی بیشترشون مثل خواب میمونن. انگار یه بخشی از خوابه، تصویری از خوابه، یه چیزای اتفاق افتاده، فضاها، و من یه بخشیش درک میکنم، بقیه‌اشو خیلی مطمئن نیستم چون مستقیم از ناخودآگاه هم اومده بیرون. واسه همین برای من بیشتر نزدیک خواب. البته خب یه چیزایی رو، یه سری المانا رو، مثلا کبوترایی که توی کارا چند تا کبوتر هست، این کبوتر اونقدی حالت سمبولیکی نداره، در حقیقت یه کبوتری هستش که من یه ارتباط خیلی نزدیک با کبوتر پیدا کردم. کبوتری تو دستم مرد و یه ارتباطی من با این کبوتر خاص پیدا کردم و که بقیه کبوترها قبلا ازش خوشم نمیومد. واسه همین این کبوتره که من باهاش ارتباط پیدا کردم مثل دوستمه، همه جایی میذارمش. خودم میدونم یا این دوستا کبوترمه، مثلا خیلی ناخودآگاه نیست، یعنی دوست دارم که تو کارام بیاد. یا مثلا فضاها، بعضی موقع فضای آشپزخونه رو دارم چون من تمام کارامو تو آشپزخونه انجام دادم. واسه همین حسم که یه چیزی شبیه فضای آشپزخونه بذارم پس زمینه، نه تو همشون، توی چند تاشون یه خورده حال هوای آشپزخونه هست. یعنی اونا رو خودم خیلی آگاهانه دوست داشتم که یه خورده فضای آشپزخونه باشه توی کارام. ولی خیلی دیگه رو من هنوز باید خودم روشون فکر کنم و یه زمانی بگذره تا اینکه درک کنم چه اتفاقی افتاده. در ایران یه نمایشگاه 100%. بله، من در برنامه هستش حالا در ایران برای احتمالاً پاییز یا زمستون سال دیگه حتما نمایشگاه خواهم گذاشت. در اومد. من سالها ایران کار کردم. بالاخره اونجا وقتی که لیسانسمو خوندم و 1-2 سال بعد از لیسانسم هم ایران بودم، خب خیلی نمایشگاه‌های متعددی داشتم و خب خیلی فرق میکنه که شما اون کاری رو که در واقع درست کردین در کدوم کشور یا در کجا نشون میده، برای اینکه در واقع بیننده های مختلفی پیدا میکنه. ولی انتخاب شخصی من این بود که همیشه جوری کارم باشه که بیننده کلی باشه، یعنی الزاماً یک جنسیت خاص یا یک ملیت خاص رو هدف قرار ندم که اونا بتونن با کار من ارتباط برقرار بکنن، بلکه دوست داشتم که این مسئله خیلی باز باشه برای تفسیر کردن. ولی اینکه دوست داشته باشم در ایران نمایشگاه بذارم، حتما خیلی دوست دارم، برای اینکه من فکر میکنم اگر این کار برده بشه در ایران، احتمالاً اون چیزی رو که بیننده ها از کار میگیرن یا اون معنی رو که در واقع برای کار میسازن خیلی میتونه متفاوت باشه با یک بیننده‌ای که اینجا هست، خارجیه و شاید به سرعتی که یه ایرانی میتونه اون المان‌های ایرانی بودن یا چیزایی که در ارتباط با فرهنگ ایرانی هست رو بگیره نگیره. ولی خب در این حال شاید یه نکته مثبت باشه، شاید در واقع میتونه یک جور دیگه تفسیر بکنه، چون خیلی اوقات پیش اومده که من یک کاری رو انجام دادم و شاید حتما اون چیز هدف اصلیم اون چیزی که اون بیننده دریافت کرده نبوده، ولی وقتی که نظر اونا رو شنیدم بعد فکر کردم اوه چقدر جالب، یعنی میشه کار من اینطوری هم دید، و بعد فکر کردم نه اصلا واقعا همینه. در نتیجه خیلی من فکر میکنم برای من بیننده مهمه، اینکه اونا چجوری اینو دریافت میکنن و کلا دوست ندارم که خیلی محدودش بکنم و حتی وقتی که میخوام برای کارام اسم انتخاب بکنم سعی میکنم که یک اسمی انتخاب بکنم که خیلی کار رو محدود نکنه، که بگه که کار من رو باید اینجوری بفهمین، اصلا منظور این کار این بوده. برای همین وقتی که داشتم راجع به تک تک کارا صحبت میکردم سعی کردم که خیلی کلی بگم، برای اینکه فکر میکنم اگر شما میدونم کار من اینجوری، شاید خیلی کارا اینجوری نباشه، اگه زیادی راجبش صحبت بکنیم بعد شاید اصلا خیلی معنیشو عوض بکنیم.